راههای پر کردن حجره‌های خالی در اکسل. راه یکم کنترل C و بعد شیفت و سтрелкой پایان رو زیر میکنیم. کنترل V. راه دوم شیفت و سтрелкой پایان رو انتخاب میکنیم. کنترل D رو زیر میکنیم. راه سوم باشد حجره‌های لازمه رو انتخاب میکنیم. از вкладкой главное найти выделить رو میابیم و выделить группу ячеек رو زیر میکنیم. از روزنه گشاده شده پسته ячейки رو انتخاب میکنیم. تکمچه اوکی رو زیر میکنیم و یگانجا زیر نکرده برابر می نویسیم و دوشنبه رو یعنی حجره یک تا بالاکیش رو انتخاب میکنیم. در آخر باشد کنترل انتر رو زیر میکنیم. با طور اتوماتیک همش رو پر میکند.